چند در یتیمخانه که کلان شده باشی من یک قصه را باید برای شما نقل کنم. همه بکو. مرده دکتر چی میگه؟ زنک جان ایمو تو دکتر میگه که فرزند نمیشه نصیب تقدیر همی بده برادر یک دختر بیا برادر که سلام برادر باش مده سعی رو میتونم ایجای روسیه دیوازم دوگانی تولد کنگه خودش سعی فرزان رفت و شما میتونید برادر با فرزندی قبول کنید و زد پدری کنید. چقدر خوشبخت خرسند میشم دکتر رحمت لیکن ما باری کودک از خردسالی کلان نکردیم میشد که همون یک تایی همون رو من بگیرم همون بچه رو خیلی کلان کنم با وایر برسونم خیلی دیگرش شاید یکم بی فرزند دیگر بود میاد در ما میشد بارو میشد. زنک دیدی خداوند چقدر بزرگ است بینا صاحب فرزندم شدیم بعد میدونی چی زنک جان نامشا حکیم جان نام میکنیم حکیم جان مرده جان شیر بچه میشه و شیر بچه حکیم جان مرده جان راستی گپ من این قصه را خودم نفهمیدم که مادری اصلی ما که مرا به دنیا آورده این کسا نبودیم. من این قصه را خودم نشنیدم و در حیرت ماندم. من 26 تا 30 دارم. فقط مرا یک چیز غم میداد همین بود که من در کجا به دنیا آمدم تا آن روز مرا درون به درون غم میداد. من که نه فهمیدم این قصه را که من کی بدم و چی بدم و مرا کی زایده بوده. نام شما چیه؟ نامی من حکیم جان. مولا بچه من بسیار نامی تو را شنیدم. حکیم جان نامی من حبیب جان. فهمو راستی گفت با چه خیلی نمومونم موافق اومده یا؟ من راستی گفت این قپلی جمع کردگی دارم نه که با پلوی من همش با دزدی و با مشینیکی و با غارتگری جمع شدگی هست. ما پلو را چیکار کنیم؟ خیلی چیزی که تو در وقتش کردی گذشت اکر توبه که گناهات خداوند بزرگ خودش هست خودش میبخشه. میگه که زندگی مخصوص بحری بندگی است زندگی بی بندگی شرمندگی است. فهمو زندگی بی بندگی شرمندگی است. من یه رو فهمیدم. همیشه گفتنیم که
мо пулое ки ба ғоратгарӣ ва ба дуздӣ ҷамъ кардам мо оро чӣ кор кунам ака? як роҳ дорад. бузургон мегӯянд ки ай раҳ бизан хайр кун. ҳеҷ гап не. биёр хайр кун, садақа кун ки худованд бибахшад гуноҳҳои кардагита. хоб чизе ки худат бигӣ. агар не ман якдо рафиқ дорум, якдо шогирд дорум. они зангшон мезанам. пулоро рӯӣ кунам, медонӣ ман чӣ кор мекунам? миём айноми ҳабибҷону ҳакимҷон ҳамаша дар деҳа хайр мекунем. чӣ гуфтӣ? не ин корро накун. вақте ки одам садақа мекуна, хайр мекуна, ба дасти росташ хайр куна, ба дасти чапаш дарак наёба. гапитам дуруст. қабул, муло бача, чизе ки худат бигӣ. بخطر آبروی محمد از جای میره در امان خدا باشد. خدای تعالی نگهبانتان باشد. در زندگی یگان غم و غصه فقط خانهاتان توی تماشا و به وقتی خوش زندگی کنید. الله اکبر. ماما در توی کن. سلامت باشید. بدرو شب ماما در خونه ما کس هسته نیست اینجا. خیلی میبونیم با بچه آمدن یعنی ما میکنه. اینم یه آدم خیرخواب داره. رحمت خدا دولتون عید زیاد کنه. الله اکبر. مالش خوب ماما. اینم یک خیرخواب داره بچه که خیرخواب یک خوب چور داره. کجا دمونی؟ اوی توشکندی؟ این بچه های خیرخواه را که دو بتی خیر مالش الهیم آمین. هر کس به مراد و مقصد و برچی خوش تنی سیاد عمرشان درست کنه، سال امانی و تنجی کنه، هر کس به مراد برسه. همین خیلی چیز کارا بسیار شانانو دولت از تنجی و امانی کنه به مراد و مقصد برسانه. الله اکبر. بسیار شانانو الله اکبر. مالش باید توشکندی. خوش آمدید.